درود بر شما. چطورید؟ اومدیم با فرست ایمپرشن واری سینما علامت سوال، یه داکیومنتری که خلاصه بخوام برم سراغش دو تا چیز کلی میتونم راجبش بگم. یکیشم اینه چه داکیومنتری فوق‌العاده‌ای برای اونایی که فکر میکنن میدونن سینما چیه. این بخش قضیه حالا یه مقدار قابل بحثه، ولی اگه چنل منو ندیدید همیشه در رابطه با تاکسیک بودن یک سری کامیونیتی به خصوص صحبت کردم و چون با مدیوم های مختلفی درگیرم مشخصا یکی از اون مدیوم ها سینما بوده و با ایمورتالی که بچه دیسکورد که داشتیم اینو میدیدیم توی دیسکورد، شما میتونید بیاید نگاه کنید اگر چیزی بخوایم شیر بدیم یا بخوایم ببینیم میگیم. اینطوری بودیم که اوکی من میدونم چرا این نمره کم گرفته. چرا نمره کم گرفته؟ هر کسی که عاشق اون استراکچر سینما اینه سینما اونه بوده اومده اینو دیده و به طرز کمدیکی این اصلا اینطوریه که نه، سینما میتونه شامل خیلی چیزها باشه ولی به صورت ساده چیزیه که فقط بشه با تصویر مثلا تعریفش کرد، ولی خب از این جلوتر پا قدم نمیذاره. واقعا یک تعریف کلیه و شاید بشه گفت پیشفرض و انتظار و تصور ما و شناخت ما از سینما باعث میشه که این مستند 80 دقیقه‌ای ارزشش بیشتر باشه یا کمتر. من اینو به واسطه اینکه با ایمورتال دیدم به چند نفر دیگه معرفی کردم که اونام ببینن و نظر اونا رو متوجه بشم، ببینم واکنش‌ها چقدر متفاوته و واقعا خیلی متفاوت بود. یه نفر اینطوری بود که آقا این چاش قالی بود من دیدم، اگه طرف اوکی چند تا کت خوب گذاشته بود ولی این تعریف سینما نیست. میتونست تاریخچه بده، میتونست بگه سینما چه کارهایی از پسش برمیاد و چطور داستان تعریف میکنه، چرا باید سوار بر روی یک سری چیزهای اکسپریمنتال بشه. به نظر من اوکی بود، یه چیز 50-50. کلا حس بدی ازش نگرفتم، حس خوبی داشتم، یعنی اینجوریم که اوکیه، تو همون لول سطحی هم حس میکنم همچین چیزی نیازه. منتها اگر مستند بهتری هست در رابطه با وادی سینما، اگه شما دیدید یا میشناسید چه بهتر که توی کامنت ها من معرفی کنید و من نگاه میکنم. من نمیدونم اگه این مارکتینگی داشته، مارکتینگش چجوری بوده، چه قولهایی رو داده، چه پیشفرض و انتظارهایی رو ساخته که حالا باعث بشه کلا نمرش کم باشه. به نظر من یه چیز اوکی، حتی به عنوان مستند همین طوری هم جزو بهترین مستندهایی نیست که دیدم، یا آخرین چیزی که دیدم سایکو تاکسیپلازم دیگه، یعنی یه ته قضیه بود. ولی خب در رابطه با سینما مستند خاصی ندیده بودم. به نظر من تجربه اوکیه ولی صحبتی بیشتر از این نداره. آیا باید حتما اینو ببینید؟ نه. ولی خب آیا علاقه به دیوید لینچ، آکیرا کوروساوا، عباس کیارستمی، چه بدونم راب استین، جان فورد، آلفرد هیچکاک، مایک نمیدونم چی به چند نفر دیگه دارید که به خاطر اونا بخواید خودتون رو هول بدید سمت این مستند و حرف این کارگردان رو بشنوید؟ به خاطر اینکه یه اپروچ جالبی که داره، خود کارگردان ها راجع به سینما صحبت میکنن و خب این نکته‌ای که داره، چرا من میگم به نظرم کمدیک بود، باحال بود، به خاطر اینکه یه کارگردانی حرفی میزنه، یکی موافقه یکی مخالفه. خود کارگردان سیتیزن کین میاد میگه من سینما هیچی حالیم نبود، برای همین محدودیت ها رو نمیدونستم و همین چیز ساختم. چه میدونم جان فورد یه حرفی میزنه ولی مخاطبش میگه نه استراکچر اینه، همچین کاری باید بکنی، در حالی که مثلا کارگردان داره خودش یه حرف دیگه میزنه. میتونم خیلی شدت بدم، خیلی جدی‌تر کنم قضیه رو، بخوام خیلی کریتیکال تر با این داکیومنتری برخورد کنم و بگم چطور یک سری جاها چیزهایی که رها میکنه، نه حتما چیزی که راجبش صحبت میکنه، یعنی این چیزایی که توی مستند هست نباید عوض بشه که، نباید مثلا حذف بشه که، کسی نمیگه اصلا اشتباهه که، ولی یک سری چیزهایی که بیخیال میشه تا یک چیزی رو جمع‌بندی کنه به صورت کلی یا یک شکل جمله من فیلم دوست دارم طوری بدکش نیست. ولی لطفاً اگر این مستند رو دیدید حس نکنید که خب من نمیدونستم چیه، الان تازه فهمیدم چیه، و احساس کنید که خب حالا 100 تا کلاس سینما رفتید و کاملا متوجه شدید که چی به چیه. اوکیه، چیز بدی نیست. دوست داشتم حداقل بهش اشاره بکنم، بی خیالش نشم، چون اصلا جدای از خودواری سینما من اینطوری بودم که گفتم فرست ایمپرشن برای همه چی سعی میکنم بدم، حالا هر چقدر کوتاه هر چقدر بلند، و نمیخواستم وادی سینما رو به عنوان معرفی بدم چون چیزی نیستش که مثلا بخوام معرفی کنم، ولی میخواستم تو چنل یه اشاره‌ای بهش کرده باشم. برای من همونطوری که گفتم 50-50 در بدترین حالت دیگه مثلا 2 از 5 شاید بهش بدم، تو بهترین حالت مثلا شاید 3 از 5 بهش بدم. الان یه چیزی بین همون 2.5 گذاشتم تا ببینم یه سری مستندای دیگه ببینم یک سری جاها چطور در رابطه با این what is cinema, what is a woman, you know, what is man, what is humanity، راجع به اینا میتونم نگاه کنم ببینم چی میشه. همین، چیز خاصی نداشتیم. ویدیو بازم شد 10 دقیقه. من حس میکنم هیچی صحبت نکردم باز 10 دقیقه میگذره. like what the fuck. دمتون گرم که این ویدیو رو تماشا کردید و کامنت و اینجور
چیزا یادتون نره صحبت راجع به فیلم از علاقمندان سینما تا دانش آموزان سینما تا فراستی پرست ها که کلا توی یک کاتگوری دیگه قرار میگیرن و یه درک افتضاحی به نظرم از سینما دارن. You're all welcome to comment. شب و روزگار خوش.